همراه هستیم با محمود امیری مقدم، مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو. آقای امیری مقدم خوش آمدید. آقای امیری مقدم، افزایش پیدا کرده فشار بر خانواده های دادخواه، احضار اونها، بازداشت اونها، چرا؟ حکومت به دنبال چیست؟ بله، درود بر شما. ببینید، اگه ما از دید حکومت به این مسئله نگاه کنیم، این حکومت داره نزدیک میشه به سالگرد آغاز بزرگترین بحران دوران حیاتش که هنوز هم ادامه داره، که حالا تونستن با کشتن بیش از 500 نفر، دستگیری و مجروح کردن هزاران نفر، تهدید، بالا بردن موج اعدام‌ها، تا حدی ادامه بدن حیاتشون رو. ولی در واقع این تهدیدها نه تنها نشون نمیده که حکومت کنترل داره، بلکه اوج ضعف حکومت رو نشون میده. حکومتی که از برگزاری سالگرد جان باختن یک نفر میترسه و باید بره خانوادهش رو دستگیر کنه یا تهدید کنه، این حکومت قدرتی نداره و ما اینو میدونیم. ببینید، جمهوری اسلامی حالا نه تنها یک حکومت سرکوبگر است، بلکه یک حکومت بسیار فاسد هست که سرانش جزو بیکفایت ترین مسئولان هستند. یعنی قادر به حل مشکلات روزمره مردم نیستند. تنها راه ادامه حیاتشون همین تهدید هاست، سرکوب هست، و همه ما میدونیم که هیچ حکومتی فقط با سرکوب و با ترسوندن مردم نمیتونه ادامه بده. آقای امیری، به عنوان کسی که سالهاست فعالیت حقوق بشری میکنید، این وضعیت رو مشاهده کردید، در این بعد از انقلاب مهسا ژینا امینی چقدر تفاوت کرده روی کرده دادخواهی در ایران و حمایت مردم از این دادخواهی؟ بله، ببینید، من فکر میکنم که این جنبش دادخواهی که میشه گفت که از همون دهه 60 آغاز شد، در این چند سال گذشته به شدت رشد کرده. یعنی ما از بعد از جنبش سبز و به خصوص پس از اعتراضات آبان ماه شاهد هم رشد این جنبش بودیم، از این لحاظ که خانواده ها میان جلو با وجود تهدید، با وجود زندان، میگن ما نمیترسیم، ادامه میدیم، و مردم حمایتشون میکنند. و این به اوج خودش رسید در اعتراضات پس از جانباختن یا قتل حکومتی مهسا ژینا امینی، و این همچنان ادامه داره. حکومت هیچ راهی نداره که با اینا مقابله کنه. خانواده ای که عزیزش رو از دست داده، به قول خودشون چیزی برای از دست دادن ندارند و اینو ادامه میدن، و من امیدوار هستم که مردم هم هرچه بیشتر این خانواده رو حمایت کنند. بله، ممنونم از شما. محمود امیری مقدم، مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو.